روزی پنجمی فوریه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفری کاری در ولایت سوخت به ناحیه باباجان غفوروف تشریف آورده در جمعیت سهامی شده به نام سید خواجه اورنخواجایف با روند پرورش زراعت و استحصال محصولات کشاورزی در شرایط گرمخانه شناس شدند. به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که از سال 2011 این جانب با سهم خواجگیداران 37 گرمخانه انوی بنیاد گردیده در آنها کشت و پرورش نوهای سرحاصلی قلفینای، پمیدار، بادرین، کارتوشکا، کبودی، لیمو و دیگر نمودی زراعت به طور وسیع راه اندازی گردیده است و همساله دهقانان با استفاده از تجربه پیشقدم و رعایت قاعده های اگرتکنیکی حاصل فراوان جمع‌آوری نموده در تامین امنیت ازقواری سهمی نظررس می‌گذارند. سالی روان در اساس دستور و هدایت های بواسطه سرور دولت محترم امامعلی رحمان در جمعیت سهامی شده به نام سید خواجه اورنخواجایف باز چهار گرمخانه نو ساخته به استفاده داده شد که در آن خواجگیداران زراعت گوناگون کشاورزی از قبیل پمیدار و بادرینگ، کبودی، گلهای موسمی، کارتوشکا و شلغم کشت نموده به خاطر گرفتن حاصل دلخواه زمین را ثمرانک و عاقلانه استفاده میبرند. هر یک گرمخانه در مساحتی از 4 تا 16 صد یک زمین بنیاد گردیده زراعت کشاورزی به طور معمولی پرورش کرده می شود و برای تأمین صفت خوبی محصولات و رویانیدن حاصل بلند معتدلی حرارت گرمخانه ها طریق سیستم گرمیدهی و نور آفتاب در همه موسم سال نگاه داشته می شود. در صورت معتدل گردیدن حرارت داخلی بالاپوش و اطراف آن کشاده خواهد شد. پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان هنگام شناسایی با جریان پرورش سبزیجات بروقتی و فعالیت اهل زحمت به خواجگیداران جهت استفاده ثمرانک زمین و گرفتن حاصل زیاد دستور و توصیه های مفید دادند. همساله دهقانان این جمعیت از یک گرمخانه تا سه مراتبه حاصل جمع‌آوری می‌نمایند. تأکید گردید که در مساحت 101 گرمخانه زیاده از 3000 بخ نهال پمیدار شنانیده شده است و در دوام 4 ماه به حساب میانه تا 10 تن حاصل جمع‌آوری نمودن امکان دارد و بعد آن بادرینگ یا دیگر نمودی زراعت کشت کرده می‌شود. نهال پمیدار و دیگر نمودی زراعت را خودی خواجگیداران پرورش و آماده می‌کنند. ما پرورش لیمو، قلفینای، کبوتی، پمیدور و گل مشغول می باشیم و نیز کارتوشکا رو در گرمخانه پرورش می کنیم. امروز که اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در این گرمخانه تشریف آوردن، در این گرمخانه پمیدوری نوی دانتینو کشت کرده شده است که در مساحت 10 سطیق 3000 بیخ کش شده، جمع‌آوری حاصل میانه از هر یک بیخ 3-3.5 کیلو می باشد. در مجموع 900 سنتنر گرفتن امکانیت است. برای بنیاد نمودن این گرمخانه ها مبلغ زیاد خرج نمی شود. این با ما امکانیت می دهد که فایده رو بیشتر بیاریم. زحمتکشان جمعیت ما با دستور سپارش های پیشوای ملت از زمین 2-3-4 مراتبه حاصل گرفتن کوشش و غیرت برده ایستادند. پرزیدنت مملکت تاکید میکنند که ما زمین ثمرناک استفاده بریم. وقتی که زمین ثمرناک استفاده شد، مردم با محصولات کشاورزی تامین میشوند. تاسیس گرمخانه ها هم برای مردم هم برای دهقان ها منفعت آور است. کشاورزان جمعیت سهامی کشاده به نام سید خواجه اورنخواجایف همچنین در زمین کشاد زیر پلیونکا در مساحت 9 گکتر کارتوشکا، 3 گکتر سبزی، 1 گکتر شلغم کشت کردند و کار در این سمت با مرام ادامه دارد. سالی روان کشاورزان جمعیت کشت کارتوشکا را به 100 گکتر می رسانند. با توصیه علمان کشاورزی ولایت ناحیه دهخانه ما همکاری برده برای بسیارتر فایده آوردن به دست. کشت کارتوشکا رو زیر پلیونکا نمودن که اون به دهقان عادی فرصت میدهد که بر وقت‌تر به بازار برآورده محصولات خود رو فروشد. اعضا و سهمداران جمعیت سهامی کشاده به نام سید خواجه اورنخواجایف که 1650 نفر را تشکیل می‌دهند با مهنت پرمحصول در استحصال محصولات کشاورزی از جمله سبزیجات بروقتی در شرایط گرمخانه همه فصل سال فعالیت نظررس داشته در تامین بازارهای ولایت با محصولات تر و تازه کشاورزی سهمی فعال دارند. سال 2020 خواجگیداران جمعیت سهامی کشاده به نام سید خواجه اورنخواجایف از گرمخانه ها 900 هزار
500 تونه گلی موسمی، زیاد از 35 تونه پامیدور، 5 تونه لیمو و 18.5 تونه بادرینگ جمع‌آوری نمودند. سهمداران جمعیت مذکور از دستگیری نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام‌علی رحمان که برای یک سال یعنی سال 2021 تمامی کشاورزان مملکت از پرداخت انداز یگانه زمین آزاد گردیدند، روح بلند شده اهلانه زحمت میکشند و با مقصد فراوانی بازار حجم استحصال محصولات را افزایش میبخشند. در جمعیت سهامی کشوده به نام سید خواجه ارون خواجایف در مجموع 2700 گکتر زمینی کرمی آبی موجود است. چه کاری نقص، معاش خوب که تامین، همین به دستگیری های پیشوای معظمی ملت، محترم جناب عالی امام علی رحمان صاحب کاران رو دستگیری میکنند. ما زن های خانشین به جای کاری خوب تامین شدیم. همه روز ما به نگاهبینی همین زراعتی کشاورزی مشغول میشویم. ما زمین رو ثمرناک استفاده میبریم، هم برای دهقان ها منفعت آور، هم به دسترخوان مردم محصولات های تر و تازه تامین. نازی پمیدار کردیم، پس از پمیدار گلای موسمی میشنونیم برای دیار ما آباد نبودن. در اینجا همچنین محصولاتی کشاورزی که در گرمخانه های ولایت سغد استحصال گردیده است به نمایش گذاشته شد. تأکید گردید که دهقانان ولایت سغد در بنیاد گرمخانه ها تجربه غنی داشته، فعالیت آنها سال تا سال در این سمت خواجگیداری گسترش می‌یابد. در اساس تطبیق برنامه اصلاحات کشاورزی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2012-2020 در همه شکلهای خواجگیداری ولایت سغد 459 گرمخانه خرد و بزرگ بنیاد گردیده، در آن استحصال محصولات کشاورزی به طور وسیع براه مانده شده است. دوامی سال گذشته خواجگیداران ولایت از گرمخانه ها زیاد از 1500 تن محصولات از جمله 852 تن پمیدار، 223 تن بادرینگ و 271 تن لیمو جمع‌آوری نمودند. در سال روان در شهر و ناحیه های ولایت سغد بنیاد باز 36 گرمخانه نو و زمانوی به نقشه گرفته شده است. سروری دولت محترم امام‌علی رحمان برای زیاد نمودن مساحت گرمخانه ها، افزایش حجم استحصال محصولات کشاورزی، استفاده ثمرناک و عاقلانه زمین و جاری کردن راه و اصول های نوی پرورش زراعت به مسئولان صحه دستور و سپارش های مشخص دادند.